احتمالا شما هم مثل من تصور می‌کردید که تمام ادیان و پیامبرانی که ازشون شنیدیم روایت‌هایی از تاریخ هستند که به گذشته‌های دور برمیگردن و کتاب‌ها و آیین‌ها تنها یادگارهایی هستند که از اونها برای عصر امروز باقی مونده. اما شاید جالب باشه بدونید که در یکی از شاخه‌های اسلام به اسم مذهب شیعه اسماعیلی نظاری همین چند روز پیش امام 49مشون یعنی کریم آقاخان درگذشت و پسرش به عنوان امام 50 رهبری پیروان این فرقه رو ادامه داد. کریم آقاخان چهارم با اسم کامل شاه کریم الحسینی یکی از سرشناس‌ترین و ثروتمندترین رهبران معنوی دنیا به حساب می اومد که تو سال 1936 در سوئیس به دنیا اومد و به عنوان آقاخان چهارم در سن 20 سالگی به امامت رسید و 7 دهه رهبری معنوی میلیون‌ها پیرو این مذهب رو بر عهده داشت. نکته جالب دیگه اینه که آقاخان در دوران جوانی به عنوان نماینده ایران در مسابقات اسکی المپیک زمستانی 1964 هم شرکت کرده بود. جمعیت اسماعیلیون جهان حدود 15 میلیون نفر تخمین زده میشه که بیشتر در تاجیکستان، هند، پاکستان، افغانستان و ایران زندگی میکنن. اسماعیلیون ایران بیشتر در قم، خراسان و کرمان زندگی میکنن و جمعیتی حدود 30,000 نفر رو تشکیل میدن. این فرقه هم مثل بسیاری از ایرانیان دارای مذهب شیعه هستند، اما تفاوت‌های بسیار اساسی با شیعه‌های 12 امامی دارند. ماجرا از قرن دوم هجری شروع شد. بعد از درگذشت امام جعفر صادق، شیعیان بر سر جانشینی اون به دو گروه تقسیم شدند. گروهی به امامت موسی کاظم پسر کوچکترش باور داشتند و بعدها به شیعه 12 امامی مشهور شدند، اما گروه دیگه اسماعیل پسر بزرگترش رو امام برحق میدونستند. همین گروه پایه‌گذار جنبشی شدند که بعدها با نام اسماعیلیه شناخته شد. اسماعیلیان برخلاف شیعیان 12 امامی در بیشتر دورانها سازمانی مخفی و به دور از چشم داشتند. اونها با بهره‌گیری از مبلغان مذهبی و در خفا آموزه‌های خودشون رو در سرتاسر جهان اسلام گسترش دادند. خود اسماعیلیان در طول تاریخ به چند شاخه مهم تقسیم شدند که 3 گروه مهم اونها عبارتند از قرامطه، فاطمیون و نزاریان. ستاره بخت اسماعیلیان تو قرن 5 هجری با ظهور حسن صباح درخشید. اون در قرن 11 میلادی شاخه نزاری اسماعیلی رو بنیان کرد و قلعه علموت رو به پایگاه اصلی خودش تبدیل کرد. اسماعیلیان نزاری با استفاده از استراتژی‌های خاص خودشون به ویژه بهره‌گیری از گروهی موسوم به فدائیان در برابر سلجوقیان مقاومت کردند. این گروه چندین شخصیت برجسته از جمله نظام الملک وزیر نامدار سلجوقی رو ترور کردند و نامشون رو در تاریخ به عنوان یکی از مرموزترین و تاثیرگذارترین فرقه‌های اون دوران ثبت کردند. حسن صباح قبل از تأسیس شاخه نزاری و تصرف قلعه علموت به مصر سفر کرده بود و آموزه‌های دینی اسماعیلی را از فاطمیون یاد گرفته بود. دودمان فاطمیون که پیروان اسماعیلیه بودند، تو سال 909 در شمال آفریقا قدرت گرفته بودند و خلافت فاطمی رو تأسیس کرده بودند و حتی موفق به فتح مصر شده بودند. امپراتوری فاطمیون که اسماعیلیه رو به عنوان مذهب رسمی خودش داشت تا قرن 12 میلادی دوام آورد و تو این دوره با خلافت عباسی و امپراتوری سلجوقیان درگیر بود. حسن صباح و پیروانش هم تا مدت‌ها در کوهستان‌های علموت به عنوان پایگاه اسماعیلیان نزاری به فعالیت خودشون ادامه دادند. اما بعد از حمله مغول شرایط برای فرقه اسماعیلیه به کلی تغییر کرد. بعد از سقوط علموت تو سال 1256 میلادی به دست هلاکوخان مغول به نظر می رسید که فرقه اسماعیلیون نزاری به کلی نابود شده باشه. قلعه های اونها یکی پس از دیگری به تصرف در اومد و بسیاری از رهبران و پیروانشون قتل عام شدند. بعد از فروپاشی قلعه علموت بیشتر نزاری ها در خفا زندگی می کردند تا زمان زندیه و قاجارها که حتی یکی از امامانشون حاکم کرمان شد. آقاخان لقبی است که از این دوره به بعد به امامان اسماعیلیه گفته میشه. اولین بار فتحعلی شاه قاجار به حسن علی شاه که 46مین امام اسماعیلیه بود لقب آقاخان رو اعطا کرد و از اون زمان به بعد امامان اسماعیلی با لقب احترام‌آمیز آقاخان خطاب می‌شدند. جانشینان آقاخان اول به ویژه آقاخان سوم نقش مهمی در مدرنیزه کردن جامعه اسماعیلی ایفا کردند. آقاخان اول از دربار قاجار به عنوان حاکم کرمان منصوب شد، اما به دلیل درگیری‌های سیاسی با محمدشاه قاجار و بعدش ناصرالدین شاه مجبور به فرار شد و ابتدا به افغانستان و سپس به هند پناه برد. تو هند به عنوان رهبر جامعه اسماعیلیان مستقر شد و نفوذ خودش رو بین پیروانش گسترش داد. اون ارتباط نزدیکی با بریتانیا برقرار کرد که این زمینه رو برای ارتباطات بعدی این خاندان با انگلیسی‌ها در سالهای بعد فراهم کرد.
دوره رهبری آقاخان دوم بسیار کوتاه بود. اون بیشتر به مسائل فرهنگی و مذهبی پرداخت و تلاش کرد موقعیت اسماعیلیان رو در هند تثبیت کنه. اون همچنین به تحکیم روابط با بریتانیا ادامه داد. با این حال در مقایسه با سایر آقاخان‌ها تاثیرگذاری سیاسی و اجتماعی کمتری داشت. بدون شک آقاخان سوم یکی از مهمترین و تاثیرگذارترین امامان اسماعیلی بود که نقش اساسی در مدرن سازی جامعه اسماعیلیه و ورود اون به عرصه سیاست جهانی ایفا کرد. آقاخان سوم با تأسیس مدارس، دانشگاه‌ها و مراکز خیریه اسماعیلیان رو به سمت تحصیل، پیشرفت علمی و اقتصاد سوق داد. اون تأسیس مدارس مدرن رو در جوامع اسماعیلی در هند، شرق آفریقا و آسیای مرکزی ترویج داد. حتی یکی از چهره‌های کلیدی در سیاست هند و بریتانیا بود. آقاخان سوم یکی از چهره‌های دیپلماتیک قرن 20 بود و حتی در تأسیس سازمان ملل نیز نقش اساسی داشت. اون با رهبران سیاسی بزرگ جهان دیدار می‌کرد و نفوذ بالایی در محافل بین‌المللی داشت. به عنوان یکی از ثروتمندترین مردان جهان شناخته می‌شد و سبک زندگی مجللی داشت. آقاخان سوم ساختار مذهبی اسماعیلیه رو مدرن سازی کرد و شبکه‌ای از مؤسسات مذهبی، اقتصادی و اجتماعی ایجاد کرد که بعدها توسط آقاخان چهارم گسترش پیدا کرد. دوره اون دوران طلایی اصلاحات و توسعه برای اسماعیلیان بود و اون میراثی قدرتمند برای جانشینش یعنی آقاخان چهارم به جا گذاشت. با درگذشت آقاخان سوم تو سال 1957 نوه اون کریم آقاخان در 20 سالگی به عنوان امام 49 اسماعیلیان نظاری انتخاب شد. این انتخاب غیر منتظره بود، چرا که طبق سنت انتظار میرفت پسر آقاخان سوم جانشین اون بشه. اما اون تصمیم گرفت که رهبری رو به نوه خودش کریم آقاخان بسپاره، چرا که اون رو مناسب ترین فرد برای هدایت جامعه اسماعیلی در جهان مدرن میدونست. آقاخان چهارم به جای تمرکز به مسائل مذهبی سنتی بیشتر به توسعه جوامع اسماعیلی در سرتاسر جهان پرداخت. اون بنیاد آقاخان رو تأسیس کرد که شبکه‌ای از نهادهای آموزشی، بهداشتی و اقتصادی در بیش از 30 کشور جهان بود. یکی از مهمترین اقدامات اون تأسیس جایزه معماری آقاخان بود که یکی از معتبرترین جوایز جهانی در زمینه معماری محسوب میشه که معماران ایرانی در چند سال گذشته چندین بار موفق به دریافت این جایزه هم شدند. اون همچنین موزه آقاخان رو در کانادا بنا کرد که به تاریخ و فرهنگ اسلامی اختصاص داشت. بعد از درگذشت کریم آقاخان در چند روز گذشته، پسرش رحیم آقاخان جانشین اون شد. رحیم آقاخان تجربه زیادی در مدیریت نهادهای مالی و بشردوستانه داره، اما هنوز مشخص نیست که چگونه مسیر پدرش رو میخواد ادامه بده. بسیاری از پیروان اسماعیلیه اکنون منتظرن تا ببینن سیاست‌های اون در توسعه اسماعیلیان نظاری چطور پیش میره. این مختصری از تاریخ فرقه اسماعیلیه و به خصوص تاریخچه آقاخان‌ها بود و ما هم همینجا این ویدیو رو به پایان میرسونیم. خیلی خوشحال میشم که نظرات شما رو هم در این مورد بدونم، پس حتما برامون کامنت بذارید. ممنون که تا اینجا همراه ما بودید. امیدوارم که از این ویدیو هم خوشتون اومده باشه.